عزیزای دلم، به غرایزتون اعتماد کنید. به قلبتون گوش کنید. زمانی که قلبت داره میشکنه، داره فریاد میزنه من این رفتار رو دوست ندارم، من این برخورد رو دوست ندارم، من این بی‌توجهی رو دوست ندارم، من این ارزش قائل نشدن رو دوست ندارم. مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و خوش آمد میگم به یوتیوب چنل رویا تارخ. اگر توی رابطه ای هستید و توی اون رابطه طرف مقابلتون باهاتون یک رفتار عادی داره و یا اینکه به شما هیچ گونه توجهی نمیکنه، یک سری کارهایی رو بهتون میگم انجام بدید که 100% نتیجه مثبتی از انجام اون کار میگیرید و حتی دلیل اینکه چرا کسی که توی رابطه با شما هست رفتار عادی با شما داره و یا اینکه به شما توجهی نمیکنه رو بهتون میگم. تا انتهای ویدیو با من باشید. زمانی که توی یک رابطه وارد میشید و بعد از گذشتن از اون رابطه متوجه میشید که طرف مقابلتون برای شما ارزش قائل نیست، طرف مقابلتون به شما توجهی نمیکنه یا رفتار خوبی نسبت به شما نداره، دلیلش چی میتونه باشه؟ خیلی ساده است. دلیلش اینه که شما به طرف مقابلتون اجازه دادید که برای شما ارزش قائل نباشه و یک رفتار عادی با شما داشته باشه. اما چرا و چی میشه که این اتفاق میفته توی رابطه؟ ممکنه برای شما این سوال پیش بیاد که کسی که اوایل رابطه خیلی دلش میخواست منو کنار خودش داشته باشه، مدام درگیر من بود، پیگیر من بود، دنبال این بود که به هر شکل شده نزدیکتر بشه به من، اما بعد از گذر زمان رفتارش کاملا با من عوض شد، بی‌توجه شد، اعتماد به نفسم اومده پایین، حس میکنم عزت نفسم اومده پایین. چرا در این اتفاق توی رابطه من میفته و اصلاً چجور من این اجازه رو به طرف مقابلم دادم؟ ببینید عزیزای دلم، زمانی که ما در مقابل چیزی که از طرف مقابلمون میخوایم سکوت میکنیم یا زمانی که ما رفتار اشتباهی از طرف مقابلمون میبینیم سکوت میکنیم و عکس‌العملی نشون نمیدیم، مطمئن باشید که این رفتار رو طرف مقابلمون قطعاً باز با ما تکرارش میکنه. ما نمیتونیم جلوی رفتار بد دیگران رو بگیریم، اما میتونیم تصمیم بگیریم در مقابل رفتار بدی که طرف مقابل با ما داره چه عکس‌العملی نشون بدیم و این خیلی مهمه. زمانی که در برابر هر رفتار اشتباه، هر رفتار بدی، نه تنها از طرف پارتنر بلکه از طرف هر شخص دیگه‌ای بخواید سکوت کنید، سرخم کنید، عکس‌العمل نشون ندید، مطمئن باشید این رفتار تکرار میشه. و چرا اصلا ما اون لحظه سکوت میکنیم؟ متاسفانه خیلی از ماها درگیر زخم‌هایی از کودک درون هستیم. خیلی از ماها به خاطر رفتارهای بدی که با همون شده، حالا چه از طریق اجتماع، از طریق خانواده یا به طرق مختلفی، زمانی که زخم‌هایی خوردیم و آسیب‌هایی دیدیم و اون لحظه سکوت کردیم، حالا فکر می‌کردیم باید احترام بذاریم، فکر می‌کردیم که اگر سکوت کنیم کار درستی رو داریم انجام میدیم و یا حتی یه جاهایی بهمون اجازه ندادن که اعتراض کنیم و بخوایم حرفی بزنیم و از خودمون دفاع کنیم. و اون لحظه همین رفتارهایی رو که با ما داشتن باعث شد به مرور زمان وقتی که بزرگتر شدیم و وقتی که وارد یک رابطه شدیم، یک رابطه رو شروع کردیم، اگر کسی هم با ما رفتار بد و اشتباهی داشت، در برابر اون رفتار اشتباه سکوت کنیم، چون که عادت کرده بودیم. یکی از دلایلش این میتونه باشه. دلیل بعدی ترس از دست دادن. زمانی که وارد یک رابطه میشید، طرف مقابلتون رو دوست دارید،
به خاطر اینکه ترس از دست دادن طرف مقابلتون رو دارید سکوت میکنید و میاید چه کار میکنید؟ حتی به دروغ خودتون رو توجیه میکنید. هر رفتار اشتباهی که با شما داره رو توجیه میکنید. چرا؟ چون دوستش دارید. چون دلتون میخواد اون آدم رو توی رابطه با خودتون داشته باشید، کنار شما باشه و به خاطر همین سکوت میکنید. اما چیزی که باید بهتون بگم اینه که کسی که طرف مقابل شما هست وقتی که سکوت شما رو میبینه نمیاد از بعد علاقه‌ای که شما به طرف مقابلتون دارید سکوت میکنید نگاه کنه، بلکه پیش خودش میگه این آدم شاید براش مهم نیست. شاید معیارهاش تا همین حده. اون ارزشی که داره برای خودش قائل میشه تا همین حده. و اینجاست که ما سطح ارزش خودمون رو برای طرف مقابلمون حتی به صورت ناخودآگاه مشخص میکنیم. هیچ انسانی دلش نمیخواد بی احترامی ببینه، ولی گاهی وقتها زخمها، تروماها، ترسها، نگرانیها، ترس از دست دادن، ترس تکرار شدن رفتار بد، همه اینا به ما هجوم میاره و باعث میشه که ما یک تصمیم اشتباه بگیریم. باعث میشه که ما بیایم توجیه کنیم خودمون رو، توجیه کنیم رفتار اشتباه طرف مقابلمون رو و بپذیریم که این رفتارش حتی شاید درسته و حتی توی یک چنین موقعیتی ممکنه یک عیب یا ایراد روی خودمون بذاریم. شاید من اشتباه کردم. شاید من فلان رفتار رو داشتم که عکس‌العمل طرف مقابلم این بوده. در صورتی که این زخم‌های درون من هست که داره حکم میکنه و میگه ساکت شو. هیچی نگو. احترام بذار. از دستش میدی یا؟ هیچی نگو. یه مثال براتون میزنم. اگر همین اتفاق برای دوستتون بیفته، برای عزیزترین دوستتون، بهتون بگه طرف مقابلم داره اینجوری با من رفتار میکنه، من دارم اذیت میشم اما دارم سکوت میکنم در مقابل این رفتارش چون دوستش دارم، چی بهش میگید؟ 100% بهش میگید این رفتار رو نکن. چرا اجازه میدی اینجور با تو برخورد کنه؟ چرا اجازه میدی این رفتار رو با تو داشته باشه؟ چرا برای خودت ارزش قائل نیستی؟ چرا به خودت احترام نمیذاری؟ ولی وقتی که نوبت به خودمون میرسه، به خاطر علاقه‌ای که به طرف مقابلمون داریم یا حتی همون ترس‌هایی که داریم، میایم همه چیز رو برای خودمون به شکل دیگه‌ای توجیه میکنیم و متاسفانه این چرخه تکرار میشه. دیدید؟ خیلی از ماها یکی وارد رابطه با همون میشه، یه رفتار بد و اشتباه با همون داره، بعد از اون رابطه خارج میشیم، اون رابطه تموم میشه. نه اینکه خودمونم خواسته باشیم، طرف مقابل ما رو ترک میکنه و بعد یه آدمی شبیه همون آدم قبلی یا حتی بدتر از اون آدم قبلی وارد رابطه با ما میشه. بعد میایم چی میگیم؟ اگر آقا هستیم همه زنا بدن، اگر مهربانو هستیم همه مردها بدن، همه مردها خائنن، همه مردها کثیفن و خیلی چیزهای دیگه که ممکنه در زمانی که ناراحت هستیم و خشم داریم بخوایم بگیم. اما همه این تکرارها به خاطر همون ترسهای ما هست و این ترسهای ما اگر از بعد قانون جذب بخوایم بهش نگاه کنیم، همون دلیلی هستش که باعث میشه جدایی رو جذب کنیم، رفتار اشتباه رو جذب کنیم، آدمهای اشتباهی رو وارد رابطه با خودمون بکنیم. حالا چه کار باید انجام بدیم که این چرخه رو بشکنیم؟ کاری که باید انجام بدید، شما زمانی که طرف مقابلتون یه رفتار اشتباه باهاتون انجام نسبت بهتون داره، باید عکس‌العمل نشون بدید، نه عکس‌العمل بد. خیلی محترمانه با احترام بهش میگید فلانی این رفتار شما برای من آزاردهنده هست، من این رفتار شما رو دوست ندارم، شما با این رفتارت داری به من بی احترامی میکنی
و وقتی که اینجور با طرف مقابل حرف میزنی و اعتراض میکنی در مقابل رفتار اشتباهی که با شما داشته، چه کار میکنی؟ به طرف مقابلت میفهمونی که شما باید طبق معیارهای من به من احترام بذاری. چیزی که ما بخوایم بگیم احترام بذار، یک رفتار اشتباه باشه، یک خواسته زیادی باشه، یا یه چیزی باشه که وای نکنه با این رفتارم طرف مقابلمو ناراحت بکنم، اینا نیست. شما ارزش خودت رو نشون میدی. شما برای طرف مقابلت خط قرمزهات رو نشون میدی. براش مشخص میکنی که این رفتار رو دوست داری، این رفتار رو دوست نداری. و وقتی که ترس از دست دادن رو نداشته باشی، دیگه اهمیت نمیدی که حتی اگر طرف مقابلت بگه من همینم که هستم، یا من این رفتار رو با تو دارم، یا من میخوام این رفتار رو ادامه بدم، و بعد بخواد اون شخص تو رو ترک کنه. اوکی، میخوای از رابطه با من خارج شی؟ به خاطر اینکه من نمیخوام اجازه بدم رفتار اشتباهی نسبت به من داشته باشی؟ من به تو احترام میذارم و تو میتونی از رابطه با من خارج شی. هم به طرف مقابلت و به تصمیم طرف مقابلت احترام میذاری، هم به خودت احترام میذاری. با عشق با خودت رفتار میکنی، داری به خودت بها میدی. ولی یک چیزی رو که باید بهتون بگم و خبر خوب این که هیچ انسانی وقتی که ببینه شما برای خودت ارزش قائلی، به خودت احترام میذاری، با خودت رفتار خوب داری، حد و مرزهای مشخصی رو برای خودت داری، از شما فاصله نمیگیره یا شما رو ترک نمیکنه. چون اون آدم به این نتیجه میرسه که کسی که برای خودش ارزش قائله، به خودش احترام میذاره، 100% همون احترام رو هم به من میذاره و برای من هم قطعا توی رابطه ارزش قائل میشه. و همیشه انسان‌ها کسی که خودش رو دوست داشته باشه رو خیلی زیاد دوست دارن. و در نهایت اینو بهتون میگم عزیزای دلم، به غرایزتون اعتماد کنید، به قلبتون گوش کنید. زمانی که قلبت داره میشکنه، داره فریاد میزنه من این رفتار رو دوست ندارم، من این برخورد رو دوست ندارم، من این بی‌توجهی رو دوست ندارم، من این ارزش قائل نشدن رو دوست ندارم، به اون ندای قلبت گوش کن. و اینو بهتون میگم، زمانی که سکوت کنید در برابر هر نوع رفتار اشتباه، ناخودآگاه سطح شهود شما میاد پایین، انرژی زنانه شما روز به روز سمی‌تر میشه، احساس شما جریحه دارتر میشه و شما راه ارتباطتون با همون شهودتون و با قلبتون خیلی کمتر و مسیرش پرفراز و نشیبتر میشه. پس جلوی شهود خودتون رو، ارتباط قلبی خودتون رو با همین رفتار هم میگیرید زمانی که اجازه بدید کسی رفتار اشتباهی نسبت به شما داشته باشه. و این باعث میشه که عزت نفس و اعتماد به نفس شما به مرور زمان رفته رفته پایین تر بیاد. اما وقتی که به قلبت گوش میکنی، قلبت بهت میگه که من احترام میخوام. تو چه کار میکنی؟ حرفت رو میزنی. صحبت میکنی با احترام با طرف مقابلت و احساست رو بهش میگی و احساست رو سرکوب نمی کنی. و انسانی که برای خودش ارزش قائل باشه، به خودش بها بده، به خودش اهمیت بده، برای هر انسان دیگه‌ای جذابیت خاص خودش رو داره. به خودتون عشق بورزید و این راهی هست که شما برای دیگران مشخص میکنید که چجوری باهاتون رفتار کنن. عزیزای دلم، اول اینکه اگر ویدیو رو لایک نکردید حتما لایک کنید که دیگر عزیزان هم این ویدیو رو ببینن. نظر ارزشمندتون رو حتما برام بنویسید. اگر تجربه‌ای دارید و حتی تکرار رفتارهای اشتباه از افراد مختلف رو داشتید، بنویسید، با من و با دوستان عزیزتون به اشتراک بذارید. اگر درخواست ویدئویی هم دارید حتما برای من بنویسید. در نهایت با عشق بهت میگم که تو لایق قشنگترین و زیباترین رابطه هستی و لایق بهترین هایی و خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.